کلیت نورپردازی داریم. به یه مدل میگن های کی لایتینگ، یعنی اصولاً تصویر روشن، بخش تاریکش کمه، یعنی اگر کنتراستی وجود داره نسبت روشنایی ها به تاریکی ها بیشتره، های کی لایتینگ. و یه مدل داریم به اسم لو کی لایتینگ، یعنی نسبت تاریکی ها به روشنی ها بیشتره. های کی لایتینگ معمولا برای فیلم های لایت و خانوادگی و کمدی و اینا اتفاق میفته. بعد همه چیز روشن باشه، آدما ببینن، قرار همه چیز روشن باشه، نسبت تاریکی ها کمتره به روشنایی ها، معمولا این کنتراست ها رو کمتر ایجاد میکنن. و لوکی لایتینگ در واقع برای فیلم های پلیسی، جنایی، معمایی، چیزایی که یه تو قصهش یه گرهی وجود داره، قراره یه چیزی رو ما کشف کنیم، تاریکی ها بیشترن، در واقع تاریکی توی دل قصه ها که قرار آروم آروم دیده و شناخته بشن بیشترن، بنابراین از لوکی لایتینگ استفاده میکنه. حتی در یه دل یه فیلم مثلا کمدی حتی میتونه یه سکانس لوکی لایتینگ اتفاق بیفته، بستگی داره که کل اون سکانس چه معنایی میخواد. تو مستند هم همین شکلیه، شما میخواین کلیت فیلمتون اساسا دارک باشه یا روشن باشه. معمولا فیلمایی که و صحنه‌هایی که تاریک‌ترن بیشتر کنجکاوی برانگیزن، شما بیشتر توجه کنید که مثلا تو تاریکی کیه، اونجا چی نشسته، اون چیه اون پشت. معمولا کنجکاوی رو بیشتر میکنه، تمرکز رو روی سوژه و روی فیلم بیشتر میکنه. ولی توی فیلم‌های های کی لایتینگ نه، همه چیز مشخصه و اصلا تو یه نظر همه اتفاقات رو میتونی ببینی. این یه کلیت. شما وقتی میگی مثلا این فیلم های کی لایتینگه، شما به عنوان مخاطب میگی آره این فیلم کلا های کی لایتینگ فیلم برداری شده، ولی تو دل همون ممکنه موارد استثناء و نقضی وجود داشته باشه که اون کلیت رو به هم نمیزنه. شما وقتی به فیلم فکر میکنین میگی این فیلم های کی لایتینگ بود، یا حالا سادهش میگن هایکیه یا لوکیه. کلیت ماجرا مهمه. ممکنه یه سکانس تو دل اون فیلم های کی لایتینگ داشته باشین که بخوای اون تاریکی و اون معماگونگی رو توش داشته باشی، اون یه دونه رو، اما نمیتونی مثل یه لوکی لایتینگ، یه فیلمی که کاملا لوکی لایتینگ فیلم برداری شده در واقع داشته باشی. به این دلیل که بازم باید تو لوکی لایتینگ رو نسبت به اون هایکیه تعریف کنی. تو کافیه 50-50 کنی در یه فیلم هایکی لایتینگی که 70 به 30 یا 80 به 20 روشن و تاریکه، تو یه 50-50 داشته باشی، اون سکانس نسبت به کل لوکی تعریف میشه. اون رو باید تو کلیت فیلم بیاری. یعنی منظورم اینه که نه فقط تک تک دونه دونه پلانا، بلکه در کلیت پلانا. یعنی مثلا الان این پلان ببینید الان یک چهارمش یک پنجمش روشناییه، اینو باید در همه پلان‌ها یک چهارم یک پنجم سعی کنید داشته باشید. پس طراحی صحنه‌تون میره سمت رنگ‌های تیره‌تر، پس سوژه هاتون معمولا توی نقاطی قرار میگیرن که از سمت دوربین به سمت اونا نور نمیتابه. همیشه شما دوربینتون نسبت به در واقع سوژه، نسبت به نور همیشه یک زاویه‌ای داره، هیچ وقت از سمت هم نمیتابه. باید سعی کرد اینو به طور کلی رعایت کرد. تو مستند هم باز همین شکلی. حالا چون من کارم اصولا مستنده، همیشه این کارو باید کرد که شما سعی کنید آقا پنجره من اینجاست، من نرم پشت به پنجره وایسام تصویر بگیرم، همیشه یه زاویه، همیشه خودم بتونم با چشم پنجره رو ببینم. اگه پشت سرم بیفته نمیتونم ببینمش. این نسبت رو آدم سعی کنه رعایت کنه. یا مثلا چه من میرین توی جایی که 4 تا 5 تا پنجره داره، حتی تو فیلم داستانی لو باجت هم این اتفاق افتاد، هیچی ندارین که نور پردازی کنین، فقط این امکانو دارین که بعضی از این پنجره ها رو تاریک کنین یا روشن، یعنی یا باز کنین که نور ازش بیاد. اون وقت انتخاب میکنین کدوم پنجره باز باشه و کدوم‌ها بسته باشن. یا در یه طول کنار هم قرار گرفتن، میگی من از این 4 تا پنجره‌ای که در طول قرار گرفتن یه دونه ساید لایت به کاراکترم میدم، اینوری رو تاریک میکنم، یه دونم اون ته باز میکنم فقط برای اینکه بک‌گراندم یه کمی روشن بشه مثلا. یا نه اگه فیلمتون هایکیه که اوکی اصلا همه رو باز میکنم، دوربینمو میبرم اتفاقا از سمت نور سعی میکنم بیشتر فیلم چون این امکان ندارین از اون سمت نور بتابونید، چون تجهیزاتش نیست، امکانش نیست، تو مستند به خصوص امکانش وجود نداره. پس شما نسبتتون رو با نور تعریف میکنید، شما نسبت جای دوربینتون رو با نور تعریف میکنید. این موضوعی که خیلی مهمه که این تداوم کلی حس فیلم. حتی ممکنه از نظر رنگی همین اتفاق بیفته. شما الان مثلا یه تصویری دارین که تقریبا سیاه و سفیده جز اسکین تون، مابقیش تقریبا سیاه و سفید. حالا این دیواره یه رنگ سبزابی داره که الان تقریبا داریم اونو میبینیم. اگه من برم اون پشت و این عنصر قرمز مثلا یه جایی از قابم قرار بگیره،
یا باید اینو حذفش کنم یا بعداً هم میشه این کارو کرد. یه وقتی شما تو فرصتشو ندارید سر صحنه یا دارید مستند کار میکنید اصلا نمیشه، یه آقایی هم یا یه خانومی با لباس قرمز از اون پشت رد میشه، یه جا وایساده با لباس قرمزی در یه تصویری که در یک فیلمی که کلیتش مونوکرومه و مونوتونه، اونو بعداً میشه چیز کرد که اونایی که از دستتون خارجه بعداً میتونید اون رنگو سلکت کنید، بعداً اون رنگو هیوشو عوض کنید یا سچورشنشو اساساً کم کنید و بیارینش توی اون حال و هوای کلیت پلانتون. میگن که صحبتی که میکنیم الان برای سوژه ثابته، اگر سوژه متحرک باشه و حتی دوربین هم بخواد متحرک باشه باید چیکار کنیم؟ من میگم که تو باید این نسبت رو همواره با سوژه‌ت حفظ کنی. یعنی اگر تصمیمت اینه که یه کنتراستی وجود داشته باشه، همیشه دوربین تو نسبت به سوژه که داره حرکت میکنه در وضعیتی قرار بدی که اون اتفاق بیفته. حتی وقتایی هست که تو دوربین تو دیگه چون اینی که میگم دوربین تو تکون بدی راحت ترین کاره. یعنی مثلا سوژه داره رو به یه نوری میاد و مثلا نور داره از روبروش میخوره، مثلا همین حالت من اگه اینجا برم همین اتفاق، من دوربینمو قشنگ میذارم کنار، یعنی موازی سوژه باش حرکت میکنم، این باز کار راحتی. ولی وقتایی هست که شما دوربینتون ثابته و سوژه داره میچرخه و داره نسبتش با نور تغییر میکنه، باید یه چیزایی سر راه بذاریم که اون اتفاق بیفته. یعنی مثلا الان من از اینجا، مثلا دوربین اونجاست من اینجام، نور تقریبا روی صورت منه و همه صورت من نور خورده، حالا من شروع میکنم به رفتن، دوربین با من پن میکنه، شروع میکنه تاریکی‌های تصویر بیشتر شدن و روشنیش کمتر شدن، چون دوربین داره میچرخه و هی داره پشت تاریک سوژه رو میبینه. من سر راه باید چیزایی بذارم که اون احساس اولیه، اگر اون اولی برام مطلوبه، رو ایجاد کنم. یا اگه این آخر پلان برای من مهمه، کنتراست زیاد میخوام، از اولشون کنتراست زیاد داشته باشم. احتمالاً اگه دوربین الان به چرخ منو بگیره با این بک‌گراند سفید خیلی تصویر روشنی دارم، بنابراین باید اینجا رو یه کاری بکنم که باز نسبت مثلا 1/4 1/5 روشنایی به تاریکی ایجاد بشه. تو مستند خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست، چون هیچ در اختیارت نیست، بعداً ایجادش می‌کنیم. یعنی این اتفاقی که خب ما تو پست پروداکشن باید خیلی کارا بکنیم. مثلا تو مستند، حتی تو داستانی خیلی وقتا نمیارزه و نمیصرفه که من الان بیام این دیوار رو رنگ کنم، ولی میگم خب من میتونم مثلا تا یه درجه‌ای هم بعداً تاریکش کنم. یه کار دیگه هم که میتونم بکنم اینه که یه از این فریم‌ها که حالا ما آوردیم با پایه و اینا بذارم، ببین الان من دارم میام اینور، داره این دیوار هی تاریک‌تر میشه، یه سایه ایجاد کنم، از مبدا نور رو اصلا کور کنم و سوژه‌ام که اینجا وایساده در یه وضعیتی وایساده که حتی دیوار سفید پشت سرش هم خیلی روشن نیست. ولی تو فیلم مستند خیلی پیچیده است، بنابراین ما موکول می‌کنیم به پست پروداکشن.